به نام خالق هستی، هنر ظریف بیخیالی، فصل 6، پارت 2. خطرات قاطعیت محض. ارین روبروی من نشسته توی یک رستوران ژاپنی و داره سعی میکنه توضیح بده که چرا به مرگ اعتقاد نداره. تقریباً 3 ساعت گذشته و دقیقاً 4 رول سوشی خیاری خورده و یک بطری کامل ساکی رو نوشیده. در واقع داره میره سمت دومی. ساعت 4 عصر یک سه‌شنبه. من دعوتش نکرده بودم. خودش از طریق اینترنت فهمیده بود که من کجام و خیلی سریع خودش رو به اینجا رسونده بود و این دومین بار بود که همچین کاری میکرد. قبلا هم این کار رو کرده بود. میدونی، ارین قاطعانه باور داره که میتونه مرگ رو درمان کنه و باور داره که در این راه به کمک من نیاز داره، ولی کمکی که از من میخواد کسب و کاری یا اینها نیست. اگر فقط در زمینه بازاریابی یا روابط عمومی به توصیه های من نیاز داشت مسئله‌ای نبود. نه، قضیه بیشتر از این هاست. نیاز داشت که من دوست پسرش باشم. چرا؟ بعد از 3 ساعت سینجین و 1.5 بطری ساکی هنوز مشخص نیست. در ضمن نامزدم هم با من تو رستورانه. به نظر ارین مهم بود که اون هم در این بحث باشه. ارین به دوست دخترم که الان همسرمه گفت میخوام بدونی که من مایلم مارک رو باهات شریک شم و این که میخوام حس نکنی که برات یک تهدید به حساب میام. من با ارین در یک سمینار خودیاری در سال 2008 آشنا شدم. به نظر می اومد آدم مهربون و قشنگی باشه. یه خورده فاز عرفانی، متافیزیکی، انرژی های کیهانی داشت، ولی خب یک وکیل بود و در یکی از دانشگاه های اویلینگ درس خونده بود و خب مشخصا آدم باهوشی بود و به شوخی ها میخندید و فکر میکرد بامزم. در نتیجه با شناختی که از من دارید باهاش خوابیدم. 1 ماه بعد به هم پیشنهاد داد که از این سر آمریکا بکنیم و بریم اون سر آمریکا و باهاش زندگی کنم. این برای من حکم اولین پرچم قرمز رو داشت. در نتیجه ارتباطم رو باهاش خیلی کم کردم. در جواب به هم گفت که اگر پیشنهادش رو رد کنم دست به خودکشی میزنه. اوکی، این هم دومین پرچم قرمز. بلافاصله اون رو در هر گجت یا شبکه‌های اجتماعی که داشتم بلاک کردم. این کار سرعتش رو کم می‌کرد ولی متوقفش نمی‌کرد. سالها قبل از اینکه با ارین آشنا بشم تصادف سختی کرده و تقریباً جونش رو از دست داده بود. در واقع از لحاظ پزشکی برای چند لحظه رفت. همه فعالیت‌های مغز متوقف شد ولی به طرز معجزه‌آسایی نجات پیدا کرد. وقتی برگشت گفت که همه چی براش تغییر کرده. به یک آدم عرفانی و معنوی تبدیل شده بود. خیلی هم به انرژی درمانی، فرشته‌ها و خرد کیهانی و کارت‌های تاروت باور پیدا کرده بود. معتقد بود که به یک شفادهنده تبدیل شده که میتونه فکر و احساسات دیگران رو بخونه و به هر دلیلی خدا میدونه. بعد از ملاقات با من تصمیم گرفته بود که تقدیر میخواد من و اون با هم دیگه دنیا رو نجات بدیم که از خودش نقل قول کنم. مرگ رو درمان کنیم. بعد از اینکه بلاکش کردم ایمیل های جدیدی درست کرد و گاهی در یک روز چندین ایمیل طولانی و غضبناک برام میفرستاد. حساب‌های قلابی فیسبوک، توییتر ساخت و با اونها من و آدم‌های نزدیکم رو اذیت می‌کرد. حتی یک وبسایت مشابه با وبسایت من ساخت و توش اراجیفی می‌نوشت که من دوست پسرش بودم و بهش دروغ گفتم و خیانت کردم و بهش قول ازدواج دادم و ما به هم تعلق داریم و اینجور چیزها. وقتی باهاش تماس گرفتم که سایت رو بیاره پایین به هم گفت به شرط این کار رو میکنه که با یک پرواز بریم کالیفرنیا و با اون باشم و در تمام این مدت توجیهی که داشت تغییری نکرد.
تقدیر می‌خواست که من با اون باشم. این دستوری از جانب خداوند بود که اون نصف شبی با صدای فرشتگان از خواب بیدار شه که پیام آورده بودن رابطه آسمانی ما قراره بشارت دهنده عصری جدید از صلح ابدی برای جهانیان باشه. آره، واقعا اینها رو بهم گفت. تا اون لحظه که توی رستوران نشسته بودیم هزاران ایمیل برام فرستاده بود. چه جوابشون رو داده بودم چه نه، چه با احترام جواب داده بودم چه با خشم. هیچ چیز تغییر نکرده بود. نظرش هرگز عوض نشد. باورهاش تکون نخوردن. 7 سال بود که ما درگیر این ماجرا بودیم. و همونجا در اون رستوران کوچک ژاپنی که ارین داشت ساکی ها رو سر می کشید و در مورد اینکه چجوری با انرژی درمانی سنگ کلیه گربش رو درمان کرده چرت و پرت می گفت که چیزی به ذهنم رسید. ارین یک معتاد رشد شخصیه. هزاران دلار رو صرف کتاب‌ها و سمینارها و دوره‌ها میکنه. رویای خودش رو داره. مصرانه دنبالش میکنه. هدف رو جلوی چشمهاش تصور میکنه و عمل میکنه. با پس زدن شده ها و شکست ها پوست کلفتر میشه. دوباره بلند میشه و دوباره تلاش میکنه. به طرز بیرحمانه‌ای مصممه. خیلی هم به خودش اعتماد داره. منظورم اینه که یه جوری از شفا دادن گربش حرف میزنه تو گویی عیسی مسیح و الیاس رو شفا داده. بی خیال بابا. ولی با این وجود ارزشهاش به حدی تخمیه که هیچ کدوم از اینها هیچ اهمیتی نداره. یعنی این واقعیت که همه چیز رو درست انجام میده باعث نمیشه که خودش آدم درستی باشه. قاطعیتی در این آدم هست که در مقابل تسلیم شدن مقاومت میکنه. حتی بارها و به زبونهای مختلف این رو به هم گفته که خودش هم میدونه این قفلی زدنها کاملا غیر منطقی و ناسالمه و جفتمون رو ناشاد میکنه، ولی به دلیلی حس میکنه خیلی درسته و نمیتونه نادیدش بگیره و بیخیال این داستان بشه. اواسط دهه 1990 میلادی روانشناسی به نام روی باونستر شروع کرد به پژوهش در مورد مفهوم شرارت. اساس کارش این بود که آدم‌هایی که کارهای بدی انجام میدادن رو رصد میکرد و در مورد این که چرا همچین کاری میکردن تحقیق میکرد. اون زمان باور عمومی بر این بود که آدم‌ها کارهای بد میکنن چون حس تخمی نسبت به خودشون دارن، که یعنی اعتماد به نفس کمی دارن. یکی از اولین یافته‌های غافلگیر کننده باونستر این بود که در اکثر مواقع اینجوری نیست. در واقع معمولاً عکس این قضیه درسته. بعضی از خبیث‌ترین تبهکاران خیلی حس خوبی نسبت به خودشون داشتن که همین قضیه باعث میشد آسیب زدن و بی احترامی به بقیه رو برای خودش توجیه کنن. برای اینکه یک آدم در مورد آسیب زدن به بقیه و انجام کارهای وحشتناک حس موجهی پیدا کنه، لازمه که یک نوع اطمینان سفت و سخت نسبت به باورها و حقانیتش داشته باشه. نژاد پرست‌ها رفتارهای نژاد پرستانه میکنن چون به برتری ژنتیکیشون یقین دارن. متعصب‌های مذهبی خودشون رو منفجر میکنن و جون صدها نفر رو میگیرن چون در مورد جایگاه خودشون در بهشت به عنوان یک شهید اطمینان راسخ دارن. مردها به زنها تجاوز میکنن چون اعتقاد دارن که بدن زنها حق مسلم اونهاست. آدمهای شرور هیچ وقت باور ندارن که خودشون شرور هستن، بلکه معتقدن که بقیه آدمها شرورن. در یک آزمایش بحث برانگیز که خیلی ها به اسم آزمایش میلگرام میشناسن، پژوهشگران به آدمهای معمولی گفتن که میتونن بقیه داوطلب‌ها رو اگر یک سری قوانین رو زیر پا گذاشتن مجازات کنن و همین کار رو هم کردن. حتی یه جاهایی کار به مجازات فیزیکی هم رسید. تقریباً هیچ کدوم از مجازاتگرها اعتراضی نکرد یا توضیحی نخواست. برعکس
خیلی هاشون داشتن از مسلم بودن حقانیت اخلاقی که توسط این آزمایش بهشون اعطا شده بود کیف می‌کردن. مشکل اینجاست که اطمینان نه تنها دست یافتنی نیست، بلکه دنبالش رفتن هم نگرانی‌های بیشتر و نقطه ضعف‌های بدتری به بار میاره. خیلی ها نسبت به قابلیت هاشون در محیط کار یا میزان حقوقی که باید دریافت کنن اطمینانی تزلزل ناپذیر دارن، ولی این اطمینان حالشون رو بدتر میکنه و نه بهتر، چون هی میبینن که بقیه جلوی چشمشون ترفیع میگیرن و این باعث میشه تحقیر بشن. حس میکنن مورد قدرشناسی قرار گرفتن و کارشون دست کم گرفته شده. حتی رفتاری ساده مثل دزدکی نگاه کردن به اسمس های دوست پسرت یا این که از یک دوست بخوای بهت بگه بقیه در موردت چی فکر میکنن، از همه ضعف‌ها، حس ناامنی و این تمایل دردناک نسبت به اطمینان نشأت میگیره. میتونی اسمس های دوست پسرت رو چک کنی و چیزی هم پیدا نکنی، ولی به ندرت پیش میاد که این پایان ماجرا باشه، چون بعدش به این فکر میکنی که نکنه گوشی دومی هم داشته باشه. ممکنه بعد از اینکه یک فرصت ترفیع رو از دست دادی حس کنی مطابق شأنت باهات رفتار نشده و حتی شاید زیر پا گذاشته شدی، ولی این باعث میشه نسبت به همکارات بی‌اعتماد بشی و هر حرفی که بهت میزنن یه جور دیگه تعبیر کنی و در مورد حسی که نسبت به تو دارن یه جور دیگه فکر کنی، که همین قضیه باعث میشه احتمال این که ترفیع بگیری کمتر و کمتر بشه. میتونی پیگیرانه بری دنبال اون کسی که فکر میکنی باید با هم باشید، ولی هر بار که پس زده میشی و هر شبی که تنهایی صبح میکنی فقط باعث میشه از خودت سوال بپرسی که کجایی کارت اشتباهه. و در همین لحظه های ناامنی و ضعف، همین لحظه های ناامن محض که ما مستعد یک خود محکم بینی نابکار میشیم. اعتقاد به این که ما استحقاق این رو داریم یه ذره تقلب کنیم که در مسیرمون جلو بریم که آدم‌های دیگه مستحق مجازات و تنبیه هستن و اینکه ما محق هستیم چیزی که میخوایم رو برداریم، اگرچه با استفاده از خشونت و تعرض. و دوباره قانون معکوس، هرچه بیشتر سعی کنی در مورد چیزی مطمئن باشی بیشتر احساس نامطمئنی و ناامنی و ضعف میکنی. ولی وارونش هم درسته، هرچه بیشتر نامطمئن بودن و جاهل بودن رو در آغوش بکشی، از دونستن چیزهایی که نمیدونی حس بهتری بهت دست میده. عدم اطمینان قضاوت‌های ما نسبت به دیگران رو از بین میبره. الان که تا اینجا اومدی منو لایک کن، توی قسمت کامنت ها بنویس چه کتابی میخوای خونده بشه و کانال من رو با دوستان خودت به اشتراک بذار. از کلیشه ساختن ها، نگاه قالبی به دیگران و سوگیری های ما نسبت به آدم های داخل تلویزیون، محیط کار یا خیابان پیشگیری میکنه. عدم اطمینان حتی ما رو از دست قضاوت خودمون رها میکنه. ما نمیدونیم دوست داشتنی هستیم یا نه، نمیدونیم چقدر جذاب هستیم، نمیدونیم چقدر میتونیم در کارمون موفق بشیم. تنها راه رسیدن به این چیزها اینه که نسبت بهشون نامطمئن بمونیم و برای پیدا کردنشون از طریق تجربه باز و پذیرا باشیم. عدم اطمینان ریشه همه پیشرفت ها و رشد هاست. همونطور که قدیمی ها میگن کسی که فکر میکنه همه چی رو میدونه هیچی یاد نمیگیره. باید اون یه چیزی رو ندونیم که بتونیم هر چیزی رو یاد بگیریم. هرچه بیشتر به ندونستن اعتراف کنیم فرصتهای بیشتری برای یادگیری میاد سراغمون. ارزش‌های ما معیوب و ناقصن و اگر بنا رو بر این بذاریم که اونها بیعیب و کاملا خودمون رو در یک طرز فکر دوماتیک خطرناک قرار دادیم و محصل چیزی نیست جز خود محکم بینی و فرار از مسئولیت ها.
تنها راه حل مشکلاتمون اینه که اول اقرار کنیم و به این که کارها و باورهامون تا به امروز اشتباه بودن و جواب نمیدن. این آغوش باز نسبت به اشتباه بودن باید باشه تا هر نوع تغییر یا رشد واقعی صورت بگیره. قبل از اینکه بتونیم به ارزش‌ها و اولویت بندی هامون نگاه کنیم و اونها رو به چیزهای بهتر و سالمتری تبدیل کنیم، باید اول نسبت به ارزش‌های کنونیمون نامطمئن بشیم. باید اونها رو از لحاظ ذهنی از خودمون جدا کنیم، به کاستی‌ها و سوگیری‌هاشون نگاه کنیم، ببینیم که چجوری با بقیه دنیا همخوانی نداره. تو چشم‌های جهل نگاه کنیم و سر تسلیم فرود بیاریم، چون جهل ما رو از خودمون خیلی بزرگتر میکنه. قانون اجتناب منسون. احتمالاً در مورد قانون پارکینسون یه چیزهایی شنیدین. کار کش میاد تا اون بازه زمانی که براش در نظر گرفته شده رو پر کنه و بیشک قانونی مورفی هم به گوشتون خورده. هر چیزی که بتونه به گا بره به گا میره. خب دفعه بعد که توی یک مهمونی پرفیس و افاده بودین و میخواستین با یک لاس روشنفکری بزنین، قانون اجتناب منسون رو بهش بگید. هرچه بیشتر چیزی هویتتون رو تهدید کنه، بیشتر ازش اجتناب میکنید. و این یعنی هر چقدر چیزی طرز نگاه شما به خودتون رو تهدید کنه، یا اینکه چقدر خودتون رو آدم موفق یا ناموفق میدونید، یا اینکه چقدر در زندگی به ارزش‌هاتون پایبند هستید، به همون میزان از انجام دادنش اجتناب میکنید. دونستن اینکه جایگاه شما در دنیا چیه امنیت و راحتی خاصی داره. هر چیزی که این راحتی رو متلازم کنه، حتی اگر قرار باشه زندگیتون رو بهتر کنه، ذاتاً ترسناکه. قانون منسون رو میشه هم به چیزهای خوب و به هم چیزهای بد زندگی اعمال کرد. اینکه 100 میلیارد پول در بیاری به همون میزان هویت شما رو تهدید میکنه که همه داراییت رو از دست بدی. اینکه یک ستاره مشهور موسیقی بشی به همون اندازه هویت شما رو تهدید میکنه که کارت رو از دست بدی. به همین دلیله که آدم‌ها اینقدر از موفقیت میترسن. دقیقاً به همون دلیل که از شکست میترسن، چون کسی که باور دارند هستند رو تهدید میکنه. تو از نوشتن اون فیلمنامه که همیشه رویاش رو در سر میپروروندی اجتناب میکنی، چون اگر این کار رو بکنی هویتت به عنوان کارشناس فروش بیمه زیر سوال میره. از صحبت کردن با همسرت در مورد اینکه روی تخت ماجراجوتر باشید اجتناب میکنی، چون این مکالمه هویتت به عنوان یک زن اخلاق مدار محجوب رو به چالش میکشه و از اینکه به رفیقت بگید دیگه نمیخوای ببینیش تفره میری، چون تموم کردن اون دوستی با هویتت به عنوان یک آدم مهربون با گذشت تناقض داره. اینها فرصت‌های خوبی هستند که ما مدام اجازه میدیم از دستمون لیز بخورن، چون شیوهی که ما خودمون رو میبینیم و باور داریم هستیم رو تهدید میکنه، چون ارزش‌هایی که انتخاب کردیم یاد گرفتیم باهاشون زندگیمون رو بچرخونیم و تهدید کنه. دوستی داشتم که مدت‌های زیادی در مورد این حرف میزد که میخواد نقاشی‌هاش رو بذاره روی اینستاگرام و براشون سایت بزنه، به امید اینکه به یک آرتیست حرفه‌ای یا حداقل نیمه حرفه‌ای تبدیل بشه. سالها در مورد این قضیه برامون حرف زد، براش پول جمع کرد، حتی چند تا وبسایت ساخت و آپلود کرد، ولی هیچ وقت اونها رو آپلود نکرد. همیشه هم براش دلیلی داشت. رزولوشن عکسایی که از کاراش گرفته بود به اندازه کافی خوب نبود، یا اینکه به تازگی کار بهتری کشیده بود، یا هنوز در شرایطی نبود که به اندازه کافی براش وقت بذاره. سالها به همین منوال گذشت
و او هیچ وقت از کار اصلیش نیومد بیرون. چرا؟ چون با وجود همه رویا پردازی ها در مورد کسب درآمد از هنرش، احتمال اینکه تبدیل به هنرمندی بشه که هیچ خواهانی نداره خیلی ترسناکتر بود از هنرمندی که هیچ کس چیزی ازش نشنیده. حداقل الان راحت بود و به هنرمندی که هیچ کس چیزی ازش نشنیده عادت کرده بود. یه رفیق دیگه داشتم که خیلی پارتی میکرد، همش بیرون بود و دنبال این دختر اونداف بود. بعد از چند سال زندگی سرخوشانه و چت مست یهو دید که خیلی تنها، افسرده و از لحاظ بدنی تکیده شده. میخواست سبک زندگی مهمونی بازیش رو بذاره کنار. همیشه با حالتی پر از حسادت در مورد ما که تو رابطه هستیم و سر و سامون گرفتیم حرف میزد، ولی با این وجود هیچ وقت تغییر نکرد. سالها به همین منوال گذشت. شبهای تو خالی و پوچ و بطریهای مشروب پشت سر هم می اومدن و می رفتن. همیشه هم عذر و بهانه‌ای داشت. همیشه دلیل بی منطقی داشت که چرا آروم نمیگیره. بی خیال این سبک زندگیشون تهدیدی جدی برای هویتش محسوب میشد. پسر پارتی کن، اون خودش رو فقط اینجوری میشناخت. رها کردنش مثل یک هاریکری روحی بود. همه برای خودمون ارزش‌هایی داریم. از این ارزش‌ها محافظت می‌کنیم. سعی می‌کنیم زندگیمون رو بر اساس این ارزش‌ها بچرخونیم. توجیه و حفظشون کنیم. حتی اگر خودخواهانه این کارها رو نکنیم، مغز ما اینجوری سیمکشی و طراحی شده. همونطور که قبلا هم اشاره کردم، به طرز ناجوان مردانه‌ای نسبت به چیزهایی که تا الان میدونیم و مسلم میپنداریم جانبداری میکنیم. اگر باور داشته باشیم که آدم مهربونی هستیم، از شرایطی که این باور در تناقض هستند اجتناب میکنیم. الان که تا اینجا اومدی، منو لایک، سابسکرایب و توی قسمت کامنت ها بنویس کتاب بعدی چی میخوای خونده بشه. اگر باور داشته باشیم که آشپز خفنی هستیم، دنبال فرصت هایی میریم که مرتب این رو به خودمون ثابت کنیم. باور همیشه جلوتره تا وقتی که نگرشمون نسبت به خودمون رو تغییر ندیم. باور به این که چی هستیم و چی نیستیم رو تغییر ندیم. نمیتونیم بر تفره روی و اضطراب غلبه کنیم. نمیتونیم تغییر کنیم. در این راه شناخت خود یا پیدا کردن خود میتونه خطرناک باشه. میتونه نقش شما رو در یک قالب سفت و محکم بتون ریزی کنه و با انتظارات غیر ضروری گیر بندازه. میتونه درهای ظریف داخلی و فرصتهای بیرونی رو به روی شما ببنده. من میگم خودت رو پیدا نکن. میگم هیچ وقت ندون کی هستی، چون این چیزیه که تو رو در تکاپو و در مسیر کشف نگه میداره و مجبورت میکنه در قضاوتات و پذیرش تفاوت‌های دیگران فروتن باشی. خودت رو بکش. بودایی ها میگن تصوری که از خود داری یک ساختار ذهنی الکیه و باید کلن بی خیال این ایده بشی که تویی وجود داره. میگن معیارهای الکی که بر اساسشون خودت رو تعریف میکنی تو رو به دام میندازن و در نتیجه بهتره که همه چی رو رها کنی. یه جورایی آیین بودا بهت میگه که به تخمت بگیری. یه خورده ناجور به نظر میرسه، ولی این روی کرد به زندگی مزایای روانشناختی داره وقتی بی خیال داستانهایی میشیم که در مورد خودمون برای خودمون تعریف میکنیم. به خودمون این آزادی رو میدیم که عمل کنیم و شکست بخوریم و رشد کنیم. وقتی یکی با خودش میگه میدونی شاید من توی روابط خوب نیستم، یهو احساس آزادی میکنه که دست به کار بشه و ازدواج داغونش رو
تموم کنه. الان دیگه هویتی نداره که با موندن در این ازدواج تخمی ازش محافظت کنه و چیزی رو به خودش ثابت کنه. وقتی دانش آموزی با خودش اقرار میکنه که میدونی شاید من یک یاغی نیستم، شاید فقط ترسیدم، اون وقت آزاده که دوباره بلند پروازی کنه. الان دیگه دلیلی نداره که با دنبال کردن رویاهای آکادمیش و شاید شکست خوردن در اونها حس کنه چیزی هویتش رو تهدید میکنه. وقتی کارشناس فروش بیمه با خودش اعتراف میکنه که میدونی شاید همه چیز منحصر به فرد یا ویژه‌ای در مورد رویاهام یا کارم وجود نداره، اون وقت رها میشه که به نوشتن اون فیلمنامه یک شانس درست حسابی و صادقانه بده و ببینه چی میشه. هم خبرهای خوب و هم خبرهای بدی براتون دارم. هیچ چیز منحصر به فرد یا ویژه‌ای در مورد مشکلات شما وجود نداره. اگر هم باشه خیلی ریزه میز است. برای همینه که ول کردن اینقدر رهایی بخشه. ترس ناشی از اطمینان، غیر منطقی، یک جور خودخواست پنداری با خودش میاره. اگر فرض رو بر این بگیری که هواپیمایی توی همونی که سقوط میکنه یا اینکه ایده پروژت همونه که قرار همه بهش بخندن یا اینکه تو اونی هستی که قرار همه دست بگیرن و مسخرش کنن، اون وقت به طور ضمنی داری به خودت میگی من استثناء هستم، من شبیه به هیچ کس نیستم، من متفاوت و خاص هستم. این خودشیفتگی محضه. فکر میکنی مشکلات تو استحقاق این رو دارند که یک جور متفاوت باهاشون برخورد بشه و اینکه مشکلات تو ریاضیات خاصی داره که از قوانین فیزیکی کائنات تبعیت نمیکنه. توصیه من به شما خاص نباش، منحصر به فرد نباش. معیارات رو در چشماندازی وسیع‌تر و خاکی‌تر باز تعریف کن. انتخاب کن که خودت رو به عنوان یک ستاره نوظهور یا نابغه کشف نشده ارزیابی نکنی. انتخاب کن که خودت رو به عنوان یک قربانی بیچاره یا بازنده ترحم برانگیز نسنجی. عوضش خودت رو با هویت‌های خاکی‌تر ارزیابی کن. یک دانش آموز، یک همسر، یک همدم، یک دوست، یک خالق، هر چیزی هویتی که برای خودت انتخاب می‌کنی محدودتر و کمیابتر باشه. چیزهای بیشتری به نظرت تهدید به حساب میان. به همین دلیل خودت رو به ساده ترین و معمولی ترین روش ممکن تعریف کن. این اغلب به این معنیه که بی خیال انگاره های بلند مرتبه‌ای بشی که در مورد خودت ساختی، که تو به طرز بی همتایی باهوشی یا بی اندازه با استعدادی یا به طرز پشمریزونی جذابی یا یه جور بیرحمانه‌ای قربانی شدی که کسی حتی تصورش رو هم نمیتونه بکنه. باید بی خیال حس خود محکم بینی بشی و دست از این اعتقاد برداری که یه چیزی از دنیا طلبکاری، یعنی باید بی خیال ذخیره سرخوشی های عاطفیت بشی، همون که چند ساله داری روش میگذرونی، مثل یک هروئینی که میخواد سرنگ رو بندازه کنار. تو هم وقتی بی خیال این چیزها میشی وارد دوره ترک میشی، ولی از این دوره ترک آدم خیلی بهتری میای بیرون. چجوری کمتر به خودمون مطمئن باشیم؟ الان که تا اینجا اومدی لایک کن، کامنت بذار چه کتابی میخواد خونده بشه و این کانال رو با دوستان خودت به اشتراک بذار لطفاً. زیر سوال بردن خود و شک کردن به افکار و باورهامون یکی از سخت‌ترین مهارت هاست، ولی میشه یادش گرفت. در ادامه چند سوال مطرح میکنم که بهتون کمک میکنه عدم اطمینان بیشتری رو در زندگیتون پرورش بدین. سوال 1: نکنه دارم اشتباه میزنم؟ یکی از دوستهام اخیراً نامزد کرد. مردی که قراره باهاش ازدواج کنه آدم درست و حسابیه.
مشروب نمیخوره، با دوستم بدرفتاری نمیکنه، آدم خوشمشربیه و شغل خوبی هم داره. ولی از وقتی با هم نامزد کردن برادر دوستم دم به دقیقه بهش سرکوف میزنه که چرا اینقدر تصمیمات نابالغی برای زندگیت میگیری؟ با این پسر قرار زندگیت رو بگا بدی، داری اشتباه میکنی و رفتاری غیر مسئولانه داری. و هر وقت دوستم از برادرش میپرسه که مشکل چیه، چرا این قضیه اینقدر رو مخته، داداشه جوری رفتار میکنه که انگار هیچ اتفاقی نیفتاده، هیچ مشکلی نیست، این نامزدی موردی نداره که آزارش بده و فقط داره سعی میکنه به خواهرش کمک کنه و ازش مراقبت کنه. ولی پرواضحه که چیزی داره اذیتش میکنه. شاید نگرانی ها و ضعف های خودش در مورد امر ازدواج باشه، شاید یک رقابت خواهر برادری باشه، شاید حسادت، شاید هم نمیدونه چجوری خوشحالیش برای دیگران رو ابراز کنه بدون اینکه اول حس حقارت و بیچارگی بهشون نده. یک قانون کلی بهتون بگم، هممون بدترین ناظران خودمون هستیم. وقتی عصبانی، حسود یا ناراحت هستیم، اغلب اوقات آخرین کسی هستیم که متوجه میشیم و تنها راه پی بردن بهش اینه که با زیر سوال بردن مدام خودمون و باورهامون در سپر اطمینان و قاطعیت شکاف ایجاد کنیم. دارم حسودی میکنم و اگه میکنم چرا؟ عصبانیم. خواهرم درست میگه و من صرفاً دارم از منیتم محافظت میکنم. سوالهایی که از این دست باید به یک عادت ذهنی تبدیل بشن، در خیلی از موارد همین عمل ساده پرسیدن اینجور سوالها از خودمون تواضع و همدلی لازم برای حل کردن خیلی از مسائل رو بهمون میده. ولی مهمه به این نکته توجه کنی که زیر سوال بردن انگاره ها و تصورات خودت دال بر این نیست که لابد انگاره ها و تصورات اشتباهی داری. اگر همسرت فقط به خاطر اینکه دلمه ها رو سوزوندی با کتک سرخ و کبودت کنه و تو از خودت بپرسی که آیا اشتباه فکر میکنی که اون داره باهات بدرفتاری میکنه، خب معلومه که بعضی وقتها اشتباه نمیکنی و درست میگه. هدف اینه که سوال رو بپرسی و در اون لحظه به انگاره هات توجه کنی، نه اینکه از خودت متنفر باشی. لازمه یک بار دیگه یادآوری کنم که برای هر تغییری در زندگی باید یه چیزی رو اشتباه بزنی. اگر مثل بدبخت و بیچاره ها هر روز گوشه خونه نشستی، این یعنی در مورد یه چیزی گنده و مهم در زندگیت اشتباه میکنی و تا وقتی که نتونی خودت رو برای پیدا کردن اون چیز زیر سوال ببری، چیزی تغییر نمیکنه. سوال 2، اگه من اشتباه کنم چه معنایی داره؟ خیلی ها هستن که این توانایی رو دارند از خودشون بپرسن که آیا اشتباه میکنن یا نه، ولی عده کمی هستن که میتونن چند قدم جلوتر برن و اقرار کنن و این که اشتباه بودنشون چه معنایی داره. دلیلش هم اینه که معنای بالقوه‌ای که ورای اشتباه بودنمون خوابیده عقلم دردناکه، چون نه تنها ارزش هامون رو مورد بازجویی قرار میده، بلکه ما رو مجبور میکنه ارزش های متفاوت و متناقض رو مورد توجه و موشکافی قرار بدیم. ارسطو یک بار نوشت از ویژگی های یک ذهن با فراست اینه که میتونه افکار رو در سر بپرورونه بدون اینکه اونها رو بپذیره. توانایی نظاره کردن و سبک سنگین کردن ارزش‌های مختلف بدون اینکه لزوماً اونها رو بپذیریم شاید محوری ترین مهارت لازم برای تغییر معنادار زندگیمون باشه. مثلا در مورد برادر دوستم سوالی که باید از خودش بپرسه اینه: اگر من در مورد ازدواج خواهرم اشتباه میکنم برای من چه دستاورد معنایی داره؟ اغلب جوابی که میشه به این سوال داد خیلی ساده و سرراسته و یه چیزی تو این مایه هاست: من یک عوضی خودخواه، سست،
خودشیفته هستم. اگر حق با اون نباشه و نامزدی خواهرش سالم و خوشحال و اوکی باشه، اون وقت هیچ جوره نمیشه رفتارش رو توضیح داد مگر از طریق ارزش‌های داغونش و حس‌های تخمی ناامنی و ضعف. اون فکر میکنه که میدونه چی برای خواهرش خوبه و اینکه خواهرش نمیتونه تصمیم‌های بزرگی برای زندگیش بگیره. فکر میکنه این حق و مسئولیت رو داره که برای خواهرش تصمیم بگیره. اطمینان راسخ داره که خودش درست میگه و بقیه دارن اشتباه میکنن. حتی وقتی این خود محکم بینی کشف و آشکار میشه، چه در برادر دوستم و چه در خودمون، اعتراف کردن بهش کار سختیه، درد داره. به همین دلیله که آدم‌های معدودی این سوال‌های سخت رو از خودشون میپرسن. ولی این پرسجوها برای کشف ریشه مشکلاتی که محرک رفتارهای تخمی برادر دوستم یا خودمون هستن لازم و ضروری هستند. سوال 3: آیا اشتباه بودنم مشکل بهتر یا بدتری نسبت به مشکل الانم به وجود میاره، چه برای خودم و چه برای دیگران؟ این یک تست درست و حسابیه که مشخص کنیم ارزش هامون قرص و محکم سر جاشون هستن یا اینکه یک آدم کسخل دمدمی مزاج عصبی هستیم که به همه و به خودمون نارو میزنیم. اینجا هدف اینه که ببینیم کدام مشکل بهتره، چون در نهایت همونطور که پاندای سرخوردگی گفت مشکلات زندگی ته ندارن. برادر دوستم چه گزینه هایی دارد؟ الف: به ایجاد استحقاق و تنش در خانواده ادامه بده و لحظه هایی که میتونه خیلی قشنگ پیش بره رو پیچیده و برهم بکن و برینه به اعتماد و احترامی که بین خودش و خواهرش وجود داره. همش به این که دلیلی که حدس میزنه بعضی ها بهش میگن شهود یا حس ششم، این آدم پسر خوبی برای خواهرش نیست. گزینه ب: نسبت به توانایی‌هاش در تشخیص خوب و بد برای زندگی خواهرش بی‌اعتماد بشه و فروتنانه به توانایی خواهرش در گرفتن تصمیمات زندگیش اعتماد کنه. اگر هم نتونست اعتماد کنه، حداقل به خاطر عشق و احترامی که بهش داره با نتایج این تصمیم کنار بیاد و زندگی خودش رو بکنه. خیلی ها گزینه الف رو انتخاب میکنن چون مسیر راحت تریه، فکر کمتری میخواد، لازم نیست احتمالات دیگه رو در نظر بگیری و لازم نیست تصمیماتی که دیگران میگیرند رو به مزاج شما خوش نمیاد رو تحمل کنی. این گزینه بیشترین میزان بدبختی رو برای همه به بار میاره. گزینه ب: اون چیزیه که روابط سالم و خوشحالی رو بر پایه اعتماد و احترام ایجاد و حفظ میکنه. گزینه ب آدم‌ها رو مجبور میکنه متواضع بمونن و به نادونی خودشون اقرار کنن. گزینه ب به آدم‌ها این توانایی رو میده ضعف‌ها و ناامنی‌هاشون رو پشت سر بذارن و موقعیت‌هایی که شتاب زده، غیر منصفانه یا خودخواهانه هستند رو تشخیص بدن. ولی گزینه ب سخت و دردناکه و به همین دلیل بیشتر آدم‌ها انتخابش نمی‌کنن. برادر دوستم در اعتراض به نامزدی خواهرش وارد یک جنگ فرضی با خودش شد. البته که اعتقاد داشت در حال تلاش برای محافظت از خواهرشه، ولی همونطور که قبلا دیدیم اعتقادها باد هوان و خیلی بدتر اغلبشون برای توجیه کردن ارزش‌ها و معیارهای فعلیمون ایجاد شدن. حقیقت ماجرا اینه که برادر دوستم ترجیح میده رابطش با خواهرش رو بگا بده به جای اینکه این احتمال رو در نظر بگیره که ممکنه حق با اون باشه، با وجود اینکه حتی شاید خودش هم بدونه. دومی بهش کمک میکنه رشد کنه و ضعف‌ها و ناامنی‌هاش رو کنار بذاره، چیزهایی که دلیل اصلی اشتباهاتش بودن. من سعی میکنم قوانین معدودی برای خودم و زندگیم داشته باشم، ولی قانونی دارم که سالهاست مطیعش هستم. اگر
قضیه این باشه که یا من بگاه رفتم یا همه انسان‌های دیگه بگاه رفتن، به احتمال خیلی خیلی زیاد من اونی هستم که بگاه رفته. تجربه این رو هم به هم ثابت کرده من همون دعیوسیم که بیشتر از موهای سرم کارهای تخمی ازم سر زده، چون احساس ناامنی می کردم و اطمینان‌های الکی و معیوبی داشتم. نمیخوام بگم هیچ وقت پیش نمیاد که بقیه دارن اشتباه میکنن و کس و شعر میگن و نمیخوام بگم هیچ وقت پیش نمیاد که تو از بیشتر آدم ها درست تر بگی. فقط میخوام یه واقعیتی رو بهتون بگم، اگر شرایطی پیش بیاد که درش حس کنی در مقابل بقیه دنیا قرار گرفتی، احتمالش زیاده که فقط خودت در مقابل خودت هستی. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.